ملکتو از دست دادی. کی حرف میزنه؟ چرا اینجوری داری لچ میکنی؟ دیگه تمومش کن پسر. شورش در آوردی. ببین پسرم، میخوام شما و مامانو یه جایی ببرم. اومدیم تا دخترتون رو برای خیلی بزرگی کردید، اما این ممکن نیست، چون حنا دخترم عقد کرده. خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا اومدی. عشق کیا मैंने हाँ मैं हारा بله درسته. بله من تلاشمو میکنم. خواهر برو بیرون، تلاش تو بکن. فردا میخوام برم سر کار. یه لحظه پشت خط باشی. داری چی کار میکنی؟ خیلی سیریشی دختر. میدونم. خب گوش کن چی میگم. بشین بگو. این روزا خیلی حرف میزنید، حرفای رمانتیک میزنید. نه خیر اینطوری نیست. بگو دیگه. اونطوری که فکر میکنی نیست. دروغگو. خجالت میکشی. خجالت نکش. نمیخوای بگی؟ پس برو روی تختت بشین کنار من نشی. یه ذره فضولی تو کمتر کن. دیدی؟ من میدونستم همه چی رو به راهه. میرم چاییمو بیرون بخورم. خجالت کشیدی؟ तूने कहा जो मैंने किया वो अब क्या गिला है तुझे हम तो हुए जोगी तस्वीर तेरी करहा से हुआ क्या हमें टूटी तस्वीरें कैसे जोड़ूं मैं झूठे दावे
कभी तू समझता मुझे धीमी धीमी आहटें तेरी आज भी दे सदाएं पर जो जख्म दिल में छुपे बैठे कैसे इनको मिटाएं इश्क किया मैंने हाँ मैं हारा मैं हारा मैं हारा باشه این نوبت منه. اینجا اینو حرکت بدم ها؟ اینجا گذاشتمش. حمزه ملکتو از دست دادی. این بازی رو برنده میشم. خب اینهاش سامان ببین سامان تو کی؟ خالد تو کی پسرم اینجوری در و دیوار رو نگاه میکنه؟ کی حرف میزنه؟ کی حرف میزنه؟ بهش یه ذره زمان بده لطفاً. خودتو کنترل کن. اون خوب میشه. چطور خودم رو کنترل کنم؟ بهم بگو چطور خودم رو کنترل کنم؟ تا کی منتظر حرف زدنش باشم؟ من تو حسرت شنیدن صداش هستم. سکوت اون هر ثانیه رو برای من اندازه 1 سال کرده. دیگه نمیتونم منتظر باشم خالد. من خسته شدم. پسرم کی حرف میزنه؟ تا کی میخوای سکوت کنی پسرم؟ چرا اینجوری داری لچ میکنی؟ داری منو جلوی همه شرمنده میکنی. به عنوان یه شوهر برای سوالات همسرم هیچ جوابی ندارم که بدم. حتی یه دلداری دروغی هم نمیتونم بهش بدم پسر. این پدر داره پیش پسرش التماس میکنه و عذرخواهی میکنه. ببخشید پسرم که نتونستم ازت محافظت کنم. دیگه تمومش کن پسر. شورش در آوردی. ببین پسرم، میخوام شما و مامانو یه جایی ببرم. بابا صدات میزنه. بابا صدات میزنه. نمیبینی ماسک زدم؟ بگو خودش بیاد اینجا. برات خواستگار اومده. چی؟ وای، این رافه رو به حسابش میرسم.
اینقدر سیریش بود و من نمیدونستم. حالا ببین. کجا داری میری؟ پایین دیگه. کجا؟ ببینم با این مگه وضع. چیه؟ خیلی هم خوبه. یالا برو داخل. سر وضعتو درست کن و یه لباس درست و حسابی بپوش. مامان شما از بچگی با من مشکل داشتین یا الان؟ ساکت شو. برو. حنا، دخترم تو هم بیا توی آشپزخونه. چایی درست کن و کنارش یه چیزی برای پذیرایی بیار. پدرتون خونه هستن؟ حمزه، اومدیم پدرتونه ببینیم. جناب صدیقی، مطمئناً اینجوری اومدنمون خیلی براتون عجیب به نظر میرسه، چون ما دو تا خانواده آشنای قبلی هم نداریم، اما برای دلیلی که داشتیم اینجا اومدنمون خیلی الزامی بود. از این که تشریف آوردید خیلی خیلی ممنونم. امرتون رو بفرمایید. چه کمکی از دستم برمیاد؟ در واقع ما اومدیم تا دخترتون رو برای پسرمون خواستگاری کنیم. خیلی بزرگی کردید، اما این ممکن نیست، چون حنا دخترم عقد کرده. خیلی بهتون تبریک میگم، اما براتون سوء تفاهم شده. ما خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا اومدیم. راستش رومیسا رو توی مهد کودک دیده بودم. اگه میخواستم میتونستم با خودش حرف بزنم، اما تربیت و ادبم به همین اجازه رو نداد. خواستم از طریق خانواده پیش برم. اگه شما مناسب بدونید رومیسا رو صدا بزنید. بله حتما. حنا دخترم، برو رومیسا رو صدا بزن. خیلی بهتون تبریک میگم، اما براتون سوء تفاهم شده. ما خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا اومدیم.
ببین منو، یه چند وقت دیگه تحمل کن باشه. زود میام میبرمت. به کی زنگ میزنی؟ به بابام. بهش میگم امروز خونتون بیاد خواستگاری. حداقل یه آشنایی اولیه پیدا کنیم. حمزه لطفاً الان وقت شوخی نیست. خب برای منم این چیزا شوخی نیست. بابا صدات میزنه. بابا صدات میزنه. نمیبینی ماسک زدم؟ بگو خودش بیاد اینجا. برات خواستگار اومده. چی؟ وای، این رافه رو به حسابش میرسم. اینقدر سیریش بود و من نمیدونستم. حالا ببین. کجا داری میری؟ پایین دیگه. کجا؟ ببینم با این مگه فرض. چیه؟ خیلی هم خوبه. یالا برو داخل. سر و وضعتو درست کن و یه لباس درست و حسابی بپوش. مامان شما از بچگی با من مشکل داشتین یا الان؟ ساکت شو. برو. حنا، دخترم تو هم بیا توی آشپزخونه. چایی درست کن و کنارش یه چیزی برای پذیرایی بیار. خیلی بهتون تبریک میگم. اما عمو براتون سوء تفاهم شده. ما خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا اومدیم. یعنی خواستگاری میخواست بیاد خب میومد، اما چون یزی بود سرزده بیاد. توی مدرسه یه چیزی میگفت بهم سعی میزد اما نه خیر. منم امروز یه آشی براش بپزم که یه وجب روغن داشته باشه. مردم حتی مغازم اینجوری نمیرن. اومده خواستگاری نشونش میدن. وایسا الان بهشون نشون میدم. بیا دخترم. اینه کیه؟ این دخترم رومیساست. سلام کن دخترم. سلام علیکم. علیک سلام دخترم، بیا بشین. ماشاءالله. خیلی دوست داشتنی. ماشاءالله.
چه جمله‌ای گفتی؟ هنوز تو کمپشم پسرم. تربیت و ادبم به همین اجازه رو نداد. از چه تربیتی حرف میزنی پسر جان؟ بابا این ازدواج با عشق میخوان به ازدواج سنتی تبدیل کنن. کیه؟ این همونیه که همیشه اون ور خط بود؟ ها؟ همونه؟ در ضمن سلیقتم خوبه. چه خبر بابا؟ تموم شد؟ وقتی زیاد ازش کار بگیرم کوکش به هم میخوره. اگه اینجوری بود خب از اول میگفتی. این چه روشی برای راضی کردن ما بود؟ خب شما از همون اول به حرفم گوش میدادید. اگه تو چیزیت میشد رزاق، برای خانم یه قهوه دیگه بیار. حمزه به حرفم. تو هم همیشه این گیتار دستته. یه خورده پسرتو نصیحت کن. اگه یه روزی نوم تو گوش من صدا کنه، دوباره باز غمت بیاد که منو مبتلا کنه، به دل میگم کاریش نباشه، بذار درد تو دباشه، بره توی تموم جونم که باز برات آواز بخونم. بابا بیشتر از اینشو بلد نیستم. خدای شکرت. به نظر شما این خواستگار چطور بود؟ ظاهرا که نجیب و محترم به نظر میان. و اون پسر از پسرای این دور زمونه خیلی متفاوت تره. توی این دور زمونه بچه ها رضایت پدر و مادر اصلا مد نظر نمیگیرن. آره این حرفتون درسته، اما ما اصلا نمیشناسیمشون. آره واقعا نمیشناسیم. اما من فکر میکنم که با رد کردن دعوتشون کار خوبی نکردیم. باید میرفتیم خونهشون. حتما باید بریم. باید از این با خودمون ببریم. آره حتما، عیبی نداره، اون داماد بزرگ خونه است. من باهاش حرف میزنم. اما براتون سوء تفاهم شده. ما خواستگاری حنا نه، بلکه خواستگاری رومیسا بودیم. شماره‌ای که با آن تماس گرفته اید پاسخگو نمی باشد. آی تو چرا اینقدر نگران میشی؟
ببین این برای ما خوشحال کننده نیست که حمزه داره دوباره به زندگی برمیگرده. ما باید خوشحال باشیم. مشکل این نیست خالد. پس مشکل چیه؟ آو تو داری به آلیا فکر میکنی نه؟ ببین من با انتخاب حمزه هیچ مخالفتی ندارم. فقط میمونه مسئله آلیا که من خودم باهاش حرف میزنم. اما من از یه چیز دیگه میترسم. خودت که حمزه رو میشناسی، برای اون هر مسئله حکم مرگ و زندگی رو داره. اگه اون آدما به این خواستگاری جواب رد بدن، اون موقع چی کار کنی؟ خودت اخلاق حمزه رو که میشناسی، اون نمیتونه این رد شدن رو تحمل کنه. چرا اونا بخوان جواب منفی بدن؟ ها؟ ببین سمن، الان برای ما فقط مهمترین چیز خوشحالی پسرمون حمزه است. درسته؟ آفرین. فقط یه خواسته ای از خدا دارم. پسرم تو این چند وقت خیلی اذیت شده و میخوام از این به بعد تو زندگیش راحت باشه. آمین. آمین. وای دختر، کسی چطور میتونه اینقدر جذاب باشه؟ یعنی منم یه دختر سخت پسندم، اما اون منم جذب خودش کرد. تو خیلی عجیبی. همون لحظه باید میگفتی پسر مدیر نیومده، یکی دیگه اومده. چقدر هرس خوردم. دارم با تو حرف میزنم. دختر هر وقت توی این خونه خواستگار میاد تو چرا غمباد میگیری؟ ها؟ اوه الان فهمیدم. تو از این ناراحتی که اون تیپ بشری نیست. دختر تیپ بشری یه شوخی بود. خب قیافه همه چیز نیست. آدم باید اخلاقش خوب باشه. اخلاق داداش عظیمم که خیلی خوبه. ظاهراً که این آقا حمزه خالد خیلی جذاب به نظر میرسه. اما خدا نکنه، خدایی نکرده خاک به دهنم. اگه قلب سیاه باشه چی؟ منظورم اینه. باشه، درسته، فهمیدم. نوبت تو هم میرسه. حمزه خالد رو دیدی؟ نه خیر. والا من این درس رو اصلا نمیفهمم داداش. تو چرا نمیفهمی؟ اتفاقا خیلی هم آسونه. فقط یه خورده تمرکز داشته باش. اصلا هم سخت نیست. بازم یه خورده شارق
میخوام حرف بزنم. باشه داداش، توی کلاس میبینمت. حمزه دیروز اومده بود، خواستگار یه خواهر کوچیکه. من نمیدونم چرا همچین کار زشتی کرده. همه یه دانشگاه دنبالش گشتم، پیداش نکردم. گوشیشم جواب نمیده. لطفاً تو باهاش حرف بزن، لطفاً. اگه از این قسمت خوشتون اومد برای دوستاتون هم بفرستید.